دوستا و قومای گل سلام. دوران الکشن است. همز خاطر یک چند روز پیش دوستا مرا میسیج کرده بود که شما کسته کم دواره الکشن و پالیتیکس هم کسته اظهار نظر کنین. دیگه ما کسته یک چند روز بود که مصروف بودم نتونستم. خب این شاو کسته موقع میلام شد که دوباره از این موضوع هم کسته کم گپ دیم قچمو. البته ما کوشش کنم که از الکشن لوکال الکشن که ما بین ازرا مشه از برای ازو کس اظهار نظر نکنم مطلب اواید کنم از خاطری از که شما خبر هستین در نظر از ما ازرا کس تا هنوز را کس منیشی تعصباتی طایفه تعصباتی علاقه حتی که تعصباتی لهجه‌ای حتی که تعصباتی محله‌ای دزلی از حتی که تعصباتی دسته شما شاید یقین نکنین که امام باره ده امام باره یا ما بگم انجمن ده انجمن مطلب سری ریزه چیزا کسته از رگو کسته تعصبات چی ما بین خودی از را بسیار استرانگ است و این از خاطر این معنی میگم صرف مخصوص از را است منی هر قوم است لیکن بدقسمتی ترست که وقتی که مثلا ما بین سیاست ما بین الکشن ما اینی چیزا هم کسته ریفلکت منه نه کسته بسیار ده شدت ریفلکت ما نمیگم ده دیگه معاشره نمیشه ده تمام معاشره میشه لیکن دیگه مردم کسته پالیتیکس کسته کم ده دیگه لیول کسته مبره چرکی سیاست نامش کسته کم مختلف چیز است از او که مطلب مو خیال منی دیگه مو کسته سیاست از مو کسته گردی آیدنتیتی از مو کسته زیاد تر چکر مخورانه بازمزو خاطر کسته وقتی که تو گردی آیدنتیتی چکر خورد بازو هر ریزه چیز کسته دمونیزو کسته پارتی آیدنتیتی تسته تو ده یک محله میشنی کسته تو تعلق ده یک امام باره است تعلق تو قد یک چنده است بس اینا تمام از این چیزا کسته مطلب منیزو کسته شامل میشه دیگه مزو خاطر کسته تمام از این چیزا شما خبر هستین لیکن ما از خاطر ازی ذره دیگه مقدمه محسوس کردم که بگم که اینی چیزا که ماده بزرگرنال مستن مو که اگر گو اظهار نظر کنی باز مردم اول میگشته خو تو کی هستی ملی تو ده کجای از کدام منطقه از کدام طایفه تعلق ده کدام چنده باز مردم اینی چیزا تو مردم تو نمونه که یار امی آدم چیز موگه مثلا کسته چرا ما خود ما مگم آزرگی تو باید کسته زی لیول که تو بال کنی بال بوری بس تو کسته ای مسائل رو کسته حل میتنی بس خاص طور پر چرا که ویدیو از ما برای نوجوانا هسته دیگه همزو خاطر کسته ما کوشش کنم که نوجوانا کسته از منیم زی لیول کسته برو بدرنه بس همزو خاطر ما زیاد درباره لوکال الکشن کسته زیاد گپ نمیزدم لیکن ما از منی دیگه جای کسته برای شما اگزمپل دادم میتونم که دیگه کسته سیاست در کسته ده کدام لیول میگرم ما مطلب یک شاید سکولی چیزا میخواندم نه سکول نه بخشش باشه کالج میخواندم اول دفعه ما که ساینس کالج اومدم بس در بلوچستان لایبرری کسته نزدیک شما خبر نو زمان کسته بلوچستان لایبرری در جنا رود بود و ساینس کالج هم کسته در جنا رود دیگه تقریبا تو شاید اگر واک کنی شاید دگو آف یا دامینیت واک است بس زمان مو سایکل د سایکل خیلی 2 منیت است تو از ساینس کالج کی برو درشنی تا چیزر کسته بس معمولا که مطلب در لایبرری اموت دوران که مادم بس یک دانه کتاب کسته گیر کردم چرا که خبرن بلوچستان لایبرری کسته یک سیکشن کسته گانج گو امریکن سنتر بوده که کسته کتابای دونیت کرده در بلوچستان کسته مطلب متعلق در امریکا اونجا پر یک سیکشن داشتن من بلوچستان لایبرری کسته که از کتابایی که امریکا دونیت کرده اونجا به هر حال دیگه او ما کسی اونجا کتاب بال کردم که دوباره پالیتیکس بود بس منی ازو کسته او دیفینیشن پالیتیکس اول نه د فخون مطلب چرا که مو می تر که دیگه آماده ماست موم زله سیاست دمزو لیول تو مکدی بس اون چی مطلب او یک دیفینیشن داده او مثلا او زمان یک تکست بوک بود دیگه صاحب کو مطلب بعضم بریز ما کسته چرا که نو بود بس ما کسته ورده شوق میخواندم خود چه خبرن که تکست بوک اینجا کسته چپتر داره منیش کسته گلوک تیبل داره یک گروه کسته پیکچرز داره مطلب ایلستریشنز داره بس مطلب کسته تو اول چپتر موگه که تو خوی چپتر که تو میخوانی و نیزی چیز تو یاد میگیری آخرش کسته بعضی از سمری کسته داره د غول کسته گو پیج مطلب اینترستینگ واقعات را کسته دوباره زو موگه مطلب امو
کتاب را تکس رو که بسیار اینترستینگ جور نمز خاطر الان که ما او زمان تاپیک پالیتیکس نه ما استودنت ساینس بودم لیکن کتاب شقز اینترستینگ بود یقین که ما هم پورا کتاب از سر تا پایش که است خواندم چرکی برای اسم چرکی کلو تاریخی ریفرنس ها و تمام چیز برای اسم نو بود که است دیگه او مطلب منی زو که است او definition سیاست دیترونه که مطلب منی سیاست توی رو منی که کی پی منه خب کی مطلب بینیفیت که است ریسیو منه چرکی خود خبری که سیاست حکومت کی ران میشه و کسی د بنیادی تکسیز مردم میشه نه یعنی طبعا انکمی حکومت کسی کلانی سیشی از بله تکس مردم است دیگه که فرض مثال نیچرال ریسورسز استعمال نم خاص از مردم هایی است نه مثلا اگر کور استعمال دریار استعمال معدنیات استعمال نه خیلی از مردم است باز حکومت اگر سڑک جور نه اگر یونیورسیتی جور نه اگر فرض مثال هاسپیتال جور نه اگر تور هیلث سرویس میده یا فرض مثال تور پروتکشن میده یا فرض مثال تور هر چیز کی میده خیلی هم خاص پیسای مردم که برایش میدم زو خاطر باز مگوانی سیاست کسته کی است کی پیمونه اصل اینی است و کی کست بینیفیشریش است دیگه هم زو خاطر کسته حکومت کی د چیزا کسته سیاست بیسیکلی اینی است دیگه هم زو خاطر وقت که شما گبی کپیتالیزم میگرین منی کپیتالیزم مطلب شینی است که کارپوریشنز کسته کمپانیا کسته یا اونایی که سرمایه‌دار است اونا چطور محفوظ شونه سرمایه نه چطور محفوظ شونه بیزنس نه چطور محفوظ شونه این کار حکومت مطلب کسته تو مثلا این چی است باز اگر شما مثلا کسته ما برای ذکر دیفینیشن اگزمپل کن فرض مثال د امریکا کسته 2008 کسته شما شنیدین که کسته اکونومیک مطلب یک کلیپس آمد مطلب نیز یک چندان بانک که یا فاینانشل انستیتیوشن که فیل شد یا گلو کمپانیا که دلاس رفت حکومت کسته هر کمپانی چند بیلیون دلار داد مثال میدم تو یا فرض مثال کسته دوران کووید کسته چند بیلیون کسته بعض تمام کمپانی‌ها کسته پیسه داد عام آدم کسته 1200 دلار مطلب یک دو دفعه حکومت داد یک دفعه 1200 دلار یک دفعه 600 دلار یک دفعه مزواله کسته حکومت کسته یک چند دفعه مردم عام داد لیکن بیزنس ها کسته منی بیلیونز کسته داد خود تو حکومت مثلا کسته بیلیونز که حکومت در امید خو از جیب مردم مورنه خو واپس مرد صورت ټیکس جمع کده بس کسته ددنیه نه دیگه تو حکومت تبی کسته او اینی سیاست بیسیکلی اینی چیز را موگه دیگه همزو خاطر کسته شما کی گبی زیر میشنن کی اینیکوالیتی که مثلا رول حکومت من اینیکوالیتی که ما خوینی مطلب سیاست است نه که مطلب تو میگی مونچ کسته ایکویتی واینج کسته ایک اینیکوالیتی وای که دو مختلف چیزا است خود بنیاد امزی نه که مطلب کی بنفیت میگیره کی کسته پیمونه برای زو کسته دیگه اینی کسته او برای ما کسته کم سر خلاص شد که یار مو عموما کی سیاست رو سوچ منیر مو یار کی از طایفیزمو از ملیزمو یا از چیزیزمو گو کس کسته انتخاب میشه یا نمیشه از وقتی دغم شنی که مطلب چی کار مونه یا نمونه یا فر مثال کسه قدس مو چی کار میشه از وقتی که بیلای بجلی خورندستش میگه که نالا ونن که میگه دیگه مو خو یه گیس خرچت نگه بلیز مو نه قص کسته کی بیل مای خو مطلب چی است که تو درو ټیکس میدی مطلب تو ټیکسیشن تو دروی بیل گیس میدی خب بیسیکلی ما مطلب یک چند مثال دادم یک چند اگزمپل دادم که مثلا کسته پالیتیکس چیز است و ما چرا درو کامنت نمونم چرا که د نظر از ما منی آزره کسته ریال پالیتیکس کسته نموشه از خاطر از ریال پالیتیکس نموشه که شعور نیه نه دوارش کسته بزم تو خاطر خوبل ما یک کامنتری دیگه هم کنم دوباره آزرگوی خودانو که مطلب اونایش که کوشش مونه که مثلا کسته کم نظریاتی سیاست کنه حالا مطلب ما بخشش باشه دیگه مطلب ما اگر گروپ ایتر محسوس نه که ما شر تنقید مونم توریز ویدیو ما مقصد از ما تنقید نیست خو اینجی مقصد از ما ایترست که ریالایزیشن نه که مطلب یک چیز ما ابزرو نه یک چیز ما مشاهده میکردم اینی چیز منی معاشره از مودرو صحیح نمیشه بزرگ که ما گفتم خو معلوم داره یگو کس خو انوالو منی زو بزرگ کس ایتر فیل نشنه که یار ما تارگت نه مقصدی از این ویدیو یقین کن اصلاح است ما ولی کس تنقید نمیخوایم کسر کسته چیزا کنم تنقیدم مطلب اگر ما هسته که مطلب د زی مقصد از منی است که گور وگم یار تو درو غلط ونی نه مقصد از مست که یار اصلاح برای از ما کسته فرق نه ونه برای از ما کسته اینی شخص که برای قوم از ما برای مردم از ما چرکی مظلوم مردم چرکی تایپای مردم هر کس کی خدمت مونه چای که ریش داره چای که کلین شیو است چای که لونگی موشه چای که سرش کډویه چای که اینک موشه چای که دیگه چیز بگم دیگه در مقابل اینک هر رنگ است مثلا اگر گو کس خدمت ونه بشک
کم خدمت نه، کلو خدمت نه، هر کس قدر باز خر خدمت نه، برای ما قابل قدر است. خب موری طرف نظریه کسته مثلا کسته دبانی معاشرزم نظریه هم کسته کم بنیادایش کسته کیله نه از او خاطر نال ما باید کسته مثال بدیم تا کسته مطلب فهمیدش نه اینال مثلا کسته یا لگه ما اسرائیل کلو چیزا بیدم شاید مردمام گیاری کسته در تبلیغ ازون تبلیغ نمونه مطلب مردم است که یار عملی مونه نه بزم خاطر کسته مجبوری که تو بعدم زون چی کسته مثال بدی علی مردمایی که از مشرقی یورپ کسته امادت نه اینال مثلا نو کستم اون مردما کسته اونجی مطلب یهودی پاپولیشناش که اونجا بودن و اونج خود خبر که اونا کسته یهودی بودن دیگه. مثلا شما خبرن که حضرت عیسی علیه السلام خود کسته یک دنه یهودی بود که مطلب منی اسرائیل معاشره یهودی آمدد. به هر حال او کسته یا که مطلب صلیب مشه یا فرمثال کسته مسلمانان مگه مرده مسلمانان مگه نه مرده تو مطلب گو کس دیگه صلیب شده کریستیان مگه نه خود از صلیب شده. به هر حال مو دزو کار نداره. مقصد پرسپشنی کریستیانی مردمی که گرد برچسته اونای ترستکیار جیویش مردمی رکسته کشته دیگه مطلب شده پانسی داده زبان از مو پانسی بیسیکلی سلیب کده شرکت سلیب خو جویش نکده دور خو مطلب رومانس کده لیکن مو از این تاریخی چیزا برو بدن میشه. مقصدی بود که مردما گرد برچی یک نگاتیو پرسپشن داشتن بزمز خاطر اونا کسته مخالفت میکردن به زندگی از ناکسته بسیار سخت بود اونا کسته اکسپت نمیشد من این معاشره امزو خاطر وقتی که نظریات که ما نه مثل که مثلا کسته سوشالیزم ما مثل که کمونیسم ما ایتر نظریات رکسته یهودیای اونچ کسته اکسپت منه چرا اکسپت نه چرا که توی سوشالیسم وقتی که مطلب گوی سوشالیسم رو میزنی تو وقت مثلا گوی مارکسیزم میزنی یا کمونیسم رو که تو منیزو میزدی اونا کست از مذهب لیول بال برو بدن شد و اونا در عنوان ورکرز کسته یا فرمثال در عنوان طبقه مظلوم کسته دمزو خاطر کسته باز اونا قابل قبول میشد منی مشرقی چیزا کسته مزو خاطر شما که میگرن که یهودیایی که د مشرق بودن اونا کلو منیزی چیزا کسته منیزی پالیټکس کسته انوالو دمزو خاطرم کسته و دیگه مردم مزید نگاتیو پرسپشن یا مطلب خی سیاست خو مطلب شرنار قابل قبول خو کد بعد سه معاشره خو مکد لیکن یک سه دیگه معاشره که مطلب کم مذهبی داشتونه بعضم مزید خلاف شد امزو خاطر شما ایتلر خبر بدن که دیاری جویش مردم کسته مطلب کسته سی سیویلایزیشنی یورپ را کسته خراب کردن یا فرمثال سیویلایزیشنی جرمن زر کسته کرپت کردن مثلا مولکار کسته تباه کردن یک وجه شون موسته که مثلا مردم تایپای بودن اونا کسته اکسپت نمیشدن مطلب ای لیول پالیټکس کسته اونا کم بال بود. خو ما چر مطلب تاریخ امید می چی تعلق داره د الیکشن د کویټه از خاطر از کی وقتی مردما کی مهاجرت نه کی مثلا کسته د منی مشرقی یورپ و منی روس بلیز نا کلو ظلم میشن اینا کی بعد از دوران جنگ جهانی دوم کی کلو تب مخراج پیشم شما اقتصار شندین دگینا کو مجبور میشه کلو قتل عام میشه کلو ظلم میشن اپس کی ما گمو نه باید خود ملک داشته باشی باید خود حکومت داشته باشی که پروتکت کنی بغیر از اینکه مو نمیشه دیگه گورنگمو پروتکشن حاصل میتن وقتی کی مردمای کی دمنه او زمان فلسطین بود دیگه اسرائیل نبود وقتی کی نامای اونچ که بریتیش حکومت بود دیگه اینای کی د مشرق مندت د منی مشرقی یورپ مندت اونایی که مطلب نظریاتی بود ما گوی نظریاتی پالیټکس میدم که اونا صرف زبانی کلامی مارکسیست نبود لینینیست نبود چپ گرا نبود یا فرمثال کست سوشالیست نبود بلکه اونا عملی بود. وقتی که اینا مهاجرت نه وقتی که اینا مای د منی فلسطین اینا کست از خود کمیونیتی جوړ نه اینا کست د صورت کمیونیتی اونا که شما شندین کبوتس میگه ای کمیونیتی از نه کسته کبوتس میگه که منیزی کسته زن مرد از هر طبقه مردماش کسته ریزه کمیونیتی ها کسته جور میکردن اونا کسته برای خو فارم میکردن مشترکه فارمینگ میکردن مشترکه اولیا جور میکردن برای خو مشترکه سکول جور میکردن مشترکه ترکتر و وسایل شرکت میخردن از پروداکتس کسته پروسس میکردن پروداکت های کسته سودا میکردن مارکت میکردن توخ کو مثلا کسته هر چیز کی داشتن هر چیز کی وسایل داشتن اونا شیر میکردن و اینمی کبوتس کسته در مقابل عربا کسته خودون خود دیفنس میکرد فلسطینیایی که اینا راملا میکرد خلافش اینا یک جای کیش ده کسته دیفند میکرد امزو خاطر کبوتس کسته بنیاد اسرائیل رشت چرا که اونا اون نظریه بشک کسته مطلب اونا کسته نظریه کمونیستی داشته که اونا پرکتیس عمل میکرد انتظار نمیکرد که گو انقلاب باید یا گو
کس گو لیدر بایرنگه ماو زیتونگ وری گو کس بایرنگه لینن وری کس بگیره گو ملک چپا کنه حکومت نظامش چپا کنه اونام گنا مو که امادی مستن کس مونجی دا خانور کس مو پیسه خور وسایل مشترک نی مو دن زمین میخری زمین تمام مستر تمامی یک جای کی کار نی خانه است تمام مشترک است چرک نظریه است نامو نه کامونیسم دنوان کمیون کس زندگی کمیونیتی دیگه وزونا کس امزو خاطر اولاتایشر مشترکه یک جای کی سنبال شدن یک جای کی اسکول کستا مشدن یک بلوگ از وزیر اعظمای از اسرائیل کستا منی کبوتس کستا کتشتن آمادن یک بلوگ تاپ لیدرشپ از نکستا از منی کبوتس کستا آماده کتشتن دیگه ما خالی از خاطر زود چرا مطبی مثال دادم که تو خونو اونا که ما دونا اونو کستا نه صرف بنیاد یک ملک دزی سینس است که اونا کستا بنیاد اگریکلچر شیست بنیاد اندستری شیست بنیاد کٹ کمپانیا شیست بنیاد آرمی شیر است اونمو کستا بنیاد دفاع شد اونمو کستا بنیاد یک استیت استش لیکن وقتی که مو دمانی آزره کی مو درو گپ میزنی وقتی که مثلا مو تو نظریه تر چیز است تو میتونی نظریاتی طور پر تو اسلامی باشی تو نظریاتی طور پر میتونی کامونیست باشی مطلب کستا سوشلیست باشی تو نظریاتی طور پر میتونی کپیتالیست باشی خو نه کپیتالیست از مو کستا عملی نه خو کپیتالیست مطلب شی ترسته که تو ونچور کپیتالیزم نه تو مطلب ریسک میگیری دیگه مثلا تو کستا تو میگیار خو اینچ کستا یک گودن بیزنس واس شده تو اگر خود ایده نداره خو این یک دن بیزنس واس ده اینی چانس اکسپنشن داره ما بیا مونیزی کستا اینوست کنی یا فر مثال کستا تو میگه مطلب ما گبی کپیتالیزم رو میزنی یا تو میگیار ما اینی نوجوان خوب ایده داره یا خوب پروداکت داره بیا کس مونیزی اینوست کنی دیگه تو ریسک میگیری کار کپیتالیزم اینترست تو ریسک میگیری پروفیت کستا مکسیمم منی و کار سوشلیست و کار چیزایی ترسته که تو خود کمیونیتیز داره که فر مثال اگر تو اینجا یک گلو غریب مردم است مو خوش داره که چنده بدی لیکن هیچ وقت کسته کوشش نکرده که یار کمیونیتی جور کنه قصد که مردمایی که فر مثال دمنه کویته که کرایدار است آیا منا یگو کمیونیتی جور کردن که یار مو کستم زمانی کرایداری برو بدرشتی مو کست استیسته جایکش نی خونده اولی جورشنی مشترکه خونده اولیشنی کم از کم کرایه بریز مو کست دادنشنه ده طور مثال کستم گپش میزنی فر مثال تو یگو کمیونیتی خاتونوی کی است که مثلا کسته بگیار موینی کسته پورا کمیونیتی مو کسته جور کرده برای خود درزی جور کرده یا بنیاد یک اندستری خیاطیش ما خبر نیم مطلب چطور میشه مثلا ما خالی یک ایده میدم که مثلا تو کنی اونا کسته اگریکلچرل ولا د بنیاد اگریکلچر بود کبورس لیکن مو اگریکلچر اونا کسته زواد اکسپند کرد اونا کسته خود اندستریز کسته بنیاد چیش چرکی اگر یک دا 12 دن خاندان یا 50 دن خاندان یک 100 دن خاندان یک جایی که میشه که مشترک کار و خامخای بنیاد یک چیز فول د قراری کسته اشته میتونه نسبت از که مطلب یک نفر کسته شروع کنه تو کنفرم دیا مستن کسته اسلامی نظریه خو اسلامی نظریه خو مستن کسته اون شما دمنی مدینه وش کردن که فر مثال کسته یک دنیش که مطلب انصار بود دیگهش که مهاجرین بود خو تقسیم کردن خانه خور کسته خو تقسیم مطلب اخوت اسلامی خو بنیاد چیه نمو هسته خو مطلب نظریاتی طور پر مطلب مذهبی از مو چقدر مطلب می طرز اخوت رش مونن کی مردمایی که مهاجر مشن کنده پاره کستماین کسته چقدر مطلب اوناردمانی معاشره کو حصہ دادن چقدر مطلب اینتگریت کردن یا کپیتالیست از مو چقدر ریسک میگیره چقدر کسته از پشت پروفیت سر خروج کرده دبل یا که مطلب کمونیست از مو کسته چقدر مطلب کبورس جوړ کړي افر مثال کمیونیتی جوړ کړي لازم نه تو کبورس جوړ کړي تو کمیونیتی اس وخت جوړ کړي تاکي حل مسائل کني آیا مو کسته باید تمامي اوس انتظار کني که مو پورا نظام رو چینج کنه زو بعد کسته مود برش تبدیلی بری یا واقعی مثلا دیگه ما چری گبار میزدم از خاطر زی میزدم که مثلا کسته بعض اوقات خد بعض نوجوانا آدم روی دروی میشه از منی کمیونیتی حاضری خود خو ما میگم بعضی یا نوجوانی میشه مطلب یک چندان ترمینالوجی خالی شینده دیگه چند ترمینالوجی خنده ایدئالیست جذباتی بیایی ترکنی بابا تخریب کدو آسان است خراب کدوی معاشره کست آسان است از بعد تو چطور جور نی فر مثال یک نوجوانی که خود چی صلاحیت ای بخشش باشه ما نمیگم که مثلا کسته چیزه مثلا یک نوجوانی که صلاحیت نداره یک دونه دکان رن کنه اون گم با پورا معاشره کسته کنده پارمون بزما کسته بنیاد کسته نو جور جذباتی گبام زمام برارم تیت پرک کدو تخریب کدو بسیار آسان است جور کدو بسیار سخته مردم کسته کم از کم طرف ای کبابی خطو کنه ای کبابی کسته میشنه پورا عمر خو میشنه نی بیله خونده گولی موشن دیگه تو خود اندازه دی چقدر سخته فر مثال ریشایش سفید میشن تا که مثلا یک دنه اولاد کسته کټنن د ګولې ول کسته میرسن خو جوړ کدو سخت جوړ کدو عمر میخواد خود جنریشن میخواد چند جنریشن میخواد دیگه خراب کدو من یک
گنٹه کست تو میزنی تباه برباد کده اجتماعیت یعنی تمام چیزا دیگه همزی خاطر کسته منی از مو منی معاشری از مو کسته وقتی که مو گبی سیاسی فهم را میزنی گبی سیاسی شعور میزنی گبی سیاسی نظریه را میزنی مو کسته صرف ده حدی گفتگو ده حدی گب میزنی بس مو کسته طرف از او عملی اقدام یا فر مثال پرکتیکل ولا کسته مو تر سوچ نمونی مو همیشه کسته طرف حکومتی لیول سوچ منی مو ده حدی کمیونیتی لیول کسته سوچ نمونی ده یاد از مو باشی که مثلا مو آزره کسته منی پاکستان آبادی از مو بسیار کمه نمیتر ده منی افغانستان کسته منی حکومت نمایندگی نداره دیگه تای پای stateless nation است منی stateless nation کسته پالیتیکس است در لیول کمیونیتی کسته میتونه باشه خو ما کسته قچم وعده کردم که مثلا ما کسته از دیگه ملکا کسته برایشون مثال میدم ایگه باخو مطلب کسته چیز است دیگه مطلب ما یک بخشش باشه ایگه بی تنقید ولا شاید برای اگر باز دوستا تند و تلخ بوده باشه ما کسته زو معذرت میخوایم چرا که پالیتیکس تند و تلخی است خب چیکار میتونه سولوشن چی مطلب چیزه آلترناتیو چیز است مطلب کسته آیا مو ایگو چیز از امریکا کسته یاد گرفته میتونی امزو خاطر ما کسته گفتم کسته چرا یک دوست کسته سوال کرد که منی امریکا کسته چیکار میشه منی امریکا پالیتیکس کسته چیکار میشه یا لگه ما دوباره پالیتیکسی سیاسی نظام امریکا دیمو بالکل ما باید علیده چند ویدیو کسته دوباره جور کنم لیکن ما یک چیز منی امریکا نظام امریکا کسته خوش بمای دیگه اور کسته ما کسته منیم زی ویدیو کسته قد شما کسته شیر نم امید نم که مطلب این ویدیو کسته که شما گوشت نزی تایم شما فایده نه ضایع نشده باشه چرا که ما تقریبا 22 منیت کی یا 20 منیت کی ما مطلب گپ زدم منی ازو کسته زیاتر تنقید بوده منی ازو کسته گو سولوشن نبوده گو حل نبوده کسته بزمزو خاطر کسته میخوایم کسته تایم شما ضایع نشده خالی ده حدی تنقید خب اگر دوستایی که مثلا کم قد سیاست امریکا فامیلیار است شاید شما نام یک چند نفر کسته شنده باشن ما این صرف نامی 2 نفر منشنم چرا که کلو میشه یک دنیش کسته ای او سی مگه الکساندریا ای او سی مطلب کسته مخفف نام است متر که مثلا نام از ما خدا داد است ما بعضی مردم کسته خاص طور پر بر انگلیزا سخت است که مطلب پرونانس کردن نام خدا داد بس ما خاطر میگم کی دی اینیشیلز کسته استعمال بس برای مردم آسان است بس نام ازی خاتون کسته کم سخته الکساندریا کورتیز است منیش کسته بس امزو خاطر کسته اور ای او سی مگم تا او سه نام در ما خالی 2 دنیش کسته دا قول گفتم کسته او سه در توتال نام در بس امزو خاطر ای او سی کسته اور مگه الکساندریا خدا خبر اوش چیز است سیش کسته کورتیز است نامشه بس الکساندریا کورتیز کسته دا پیش ازی که مطلب کانگریس وومن کسته جورشنه از نیویورک کسته نیویورک مطلب از خودتو مختلف دیستریکتس داره کسته بزی که مطلب جورج از 14 دیستریکت نیویورک کسته ایز منیزو کسته کانگریس وومن کسته 2017 کسته سلیکت شد دیگه او زمان کسته هیچ کار شد که یک بارتندر بود بارتندر کسته او کسم بارخ شمون فهمی نمون که مطلب مردمان لیکر چیزانی آتا بی صاحب که زبان بگی شراب مردمان کسته کی سودان مثلا منیزو بار کسته و خاتونوی که کار ونه اونایی که صرف ونه مردمار شراب مراب که سودانه اونا تنخواهی نداره بیسیکلی تنخواهی نه فول کم است زیادتر پیسه که اونا کماین استیپ منه مثلا مردما که گو چیز که درینک که آردر نه که مخرا بزرگ کسته کم تیپ میده برش و این خالی مطلب برای بار نه منی رستورانت هم است منی رستورانت هم کسته فول کم از اون لیگل اماونت که مینیمم که حکومت اشته که ارزی اماونت کسته تو باید تاپی نکن اونا کسته زوگ ده فول تاک است مردوار پینه و از وجه شزی است که چرا که مردمان جری واجه که وقتی که تو در رستوران رفتی نان خوردی بس تو کسته تیپ میدی بزو تیپ کسته آخرش کسته تقسیم میشه منی تمام کارگرها کسته چرا که مطلب اونایی که صرف منه خون تیپ را خونا میگیره لیکن باقی خون جو آشپز هم است نه بزو اونایی که کاسا موشی و نام خواسته باقی آدم هم است بزیال منی بارم شاید تر دیگه آدم واشه چرا که مو سیستم بیزنس خبر نیم دیگه ما زیاد گفته نمیتونم لیکن خالی اینو خزم گفتم که مطلب وجهش که ما چیز زار منشن کردم که شما اندازه دین یک آدمی که مطلب در یک جگه که موری که مطلب استام کم پی والا جاب است دیگه او دختر کسته الکساندریا کورتیز کسته هی کسته یک بارتندر بود بس دمنی ازی کسته در 2017 کسته لیکن او کسته خلافی یک دنه کانگریسمن استادم شکی او کسته دا ترم کانگریسمن بوده دا ترم
شما اندازه دین. فرض مثال یک آدم که است 10 دفعه وزیر باش، 10 دفعه وزیر مانده باش. یگو کس که است از منی معاشره شما که است بالم شه یک دونه دختر که دختر هیچ کسی نمیشناسه و او که است یک تایپ جاب مونه که اون کس است تمام کم پی والا جاب است. دیگه تو در نظر شما کی اردو یک دیگه چالش میتونه و زمزو خاطر ما می سیستم را که است ما منشن مونم که شما را اندازه شونه که مثلا که است اینجی چطور که است مطلب که است اینجا انتخاب میشه، چطور میتونه یک دونه بارتندر که است بور که است در خلافی یک دونه کانگرسمن استادش نکیو که است ازی پیش دا ترم که است صرف کردم قابل کنه و ور شکست بده. خب چطور پاسیبل میشه که منی امریکا که است 2017 که است یک گودنه پیک میگه منی امریکا مشهور ماسل شما خاص دوباره پیک میگم. پیک که است میشه پولیتیکل اکشن کمیتی، پیک PAC پیک. بس پیش خسته برای پولیتیکل که است ایش برای اکشن، سیش که است برای کمیتی. بس این پولیتیکل یک دونه پولیتیکل اکشن کمیتی در نام جستیس دموکراتس که است 2017 که است اینا برای پوره ملک که است ناس پشت ټیلنت هانت مور امی تر که مثلا مو دا چې منده که فرض مثال که است او زمان که حکومت افغانستان بود مطلب از طالبان که است پیش بزنا که است یک میوزیک والا که است ټیلنت هانت میکرد گشتری بود که مطلب برای ستاره افغان یک دونه میوزیشین که است پیدا کنه ټیلنت هانت دیگه اونا کامپیتیشن و غیره که است میکرد. منی امریکا که است همی چیز درمات میگم اینا برای پولیتیکل اکشن کمیتی که است مثلا مثل جستیس دموکراتس اور اینا منی پوره ملک که است میگشتن توغ منن که یار از منی نوجوان نسل کدام آدما پوتنشل داره که اینا که است لیدر جوشنه، لیدر برای چینج که است و برای پروگرسیو اکشن که است. فرض مثال که است اینا میخوای که است چیزا که است بوره مثلا که است چرکی مثلا ناخو دموکرات والا که است نظریه داره ای پولیتیکل اکشن کمیتی میگم که اینا مثلا منی پالیټیکس پازیتیو چینج بر دیگه همزو خاطر اینا دورانی چیزا که مونه ای مطلب ای او سی الکساندریا کورتیز مطلب اپلای کرده در بریزی چرکی تو الکشن چیزا که مونی تو که مطلب یک اشتهار که میدی بس بریزو که است تو سپوشت ټیلنت که میگشتی بس مردم اپلیکیشن و یک اینا منیزی اپلیکیشن ها منی از اپلیکنت که است چی مطلب اینا که است چی میزی کمیتی که است میگرام استن که است ای تربوگی کی اونا مگه یار اینی دختر که است ټیلنټډ است اینی که است میتونه کار کنه دیگه اونا چی کار میشه. خو پولیټیکل اکشن کمیتی بس چی کار نه که وقتی که مثلا یک فکتور ریکروت کرد وقتی که مثلا تو انتخاب کرد که تو ریکروت کرد بس وقت تو نو چرک دختر نوجوانه دیگه فرض مثال دختر بارتندر که ما اوخ مطلب نتورک نداره دیگه اوخ مردمان نمیشناسه دیگه وقتی تو مردمان نشناسی بس پالیټیکس که تو منی الکشن که مایو از خود یک کامپلکس پروسس داره دیگه تو خال مریضو باید که است نیتورک کنی تو خود در مردم که است انترودیوس کنی تو باید فند داشته باشی برای تمام از این کار که است بعضی وقت تو که است باقاعده الکشن کمپین که است بچلانی برای که است ادورتایز کنی ادورتایزیشن تو میتونه نگاتیو و پازیتیو اردوش باشه باز ما اگر گوتیم ضرورت چود ما که است فرق اردوشیم که است میتونی بگی خب بس که است خو تمام از این چیزا که است خو چیزا میشه باز اینا که است چرکی پولیټیکل اکشن کمیټیا که است اینا بالکل اکسپریانس آدمای اگر شما بله ویب سایت از بورن ما شما مطلب واقعی میخوایم که مطلب شما بورن یک دفعه کم سے کم این ویب سایت که است بورن توخ کن که مثلا پولیټیکل اکشن کمیټیا که است چیکار مونه در نامی boldprogress.org اگر شما بورن منی از که است شما بالکل اوناس خود خو ویب سایت چیزا دارن بالکل از خود خو سافتویر دارن که منی از سافتویر که است بالکل مو الکشن کمپین استور که است استریملاین نکتور موگه که تو چطور میتونه ده هزار آدم د ډایرکټ د منی فون چې کسته میسیجینګ کنی د تور مثال کسته چطور نار ایمیل کنی چطور نار کانټیکټ کنی میسیجینګ خو تو چطور جوړ کنی تو چطور اپیرنس خو چطور جوړ نی چطور گپ میزنی ایډیا خو تور میدی چرکی مطلب یک نوجوان آدم کی ما یو مطلب ایدئالیست دیگه اون مطلب جذبه خواسته ټیلنت خواسته منیش کسته لیکن ایدئالیست نه بزو پولیټیکل نیټورک نه دره بازو کسته اکسپریانس نداره بس مردم خور قبولم کسته نمونه برایزی تمام زی چیزا کسته بزونار کسته تربیت و ترینینگ و سپورت و تمام چیز شکسته یعنی پولیټیکل اکشن کمیټیز کسته د پس پشت زو کسته استادم شه. خب دیگه اینا کسته نه صرف کسته یک دونه بارتندر کسته یک دا ترم چیزر کسته ور شکسته دیگه شما اندازه دین که فرض مثال کسته
پاسیبل است مثلا که خو اینال ما ایمپورتنس زیر خاطر ایزی میگم که مثلا نال مو نکست سیکشن گوری ازره مادی لیکن بیل ما یک مثال دیگه بیدم بس بعد که مو درباره پولیټیکل اکشن کمیټي و رول زی منی پیدا کدو این نو لیدر که خاص طور پر ټیلنټډ دخترو بچا که چطور است و یک که برای ازره چر ایمپورتنت است دیگهش که الهان عمر است اگر شما شنده باشین یک در دختری سیاهی مسلمان است خاتوی سیاهی مسلمان است سرخ کسته بسته منه مطلب کسته تعلق کسته سومالی است دیگه تو کنه مثلا کسته او کسته یک پالیسی انالیست بودن چیزا کسته که مطلب می چی میزی یک دانه از الیکشن کمیټیار کسته اینا پولیټیکل اکشن کمیټیر کسته گرفتن وزور کسته تربیت کو ټرین کو کسته پس پشتی اندورسمنت شرکانو بزوات کسته نیتورکینگ شرکانو برایش پولیټیکل برایش الیکشن کمپین بچلن و شرکسته چیکار کردن که انتخاب دلجی کردن چرا انتخاب دلجی کردن خب دیگه نال تو کو فایده زی چیز است خو اینال فرم مثال که است منی امریکا شما خبر استن که دو دانه پولیټیکل پارتی است یکش ډیموکریټس است یکش ریپابلیکن است خود اگر فرم مثال تو دو دانه پولیټیکل پارتی دامیننت باشه منی یک ملک است بس تو چطور میتونی پولیټیکل چینج بری تو چطور میتونی مثلا که است نظامی حکومت در پروگرسیو جور کنی که فرم مثال مردمار بهتر خدمت کنه برای مردما که است معاشره اصلاح معاشره دو گول دارن نه پالیټیکس یک اصلاح معاشره یک کست خدمت دبری مردم کست تو چطور میتونی کنی چرکی بزون چی کست چیکار میشه که تو دیتر میتونی که مثلا کست منی خود نمزی پارتیا کست تو بهتر لیدرز بیری بهتر لیدر بیری که اونا کست کمیټډ باشه برای چینج کست کمیټډ باشه برای که برای مردم خدمت کنه کمیټډ باشه برای که معاشره را تبدیلی کنه بزمزی خاطر کست پولیټیکل اکشن کمیټیا بازیش کست میتونه صرف برای یک کاز باشه مثلا کست اونام یار مو فر مثال بازی میگه مو برای انوایرمنت کار نه مثلا د تور مثال کست بازیش میگه یار مو برای حقوق خاتونو کست چیزانی بازیش میگه خو مو منی اسکول کستانی گن شوتینگ که مشام گن را بین کنی د تور مثال ما کست مثال میدم بزی از یولا کست هزارات دنه از یولا کست آدم هستن که مطلب کمیټی دسته خو وقتی که فر مثال تو میخوای منی معاشره گو چینج رکه بیری بس تو چیکار میتونه که تو فر مثال تو پارتی یک پولیټیکل اکشن کمیټی میشی پارتی یک دن ارگنایزیشن میشی و ارگنایزیشن کست کمیټی دسته وزو چیکار نکی از پشت ټیلنت میگشته نوجوان بچای کی نوجوان بچا دختروی کی واقعی ټیلنټډ است ایدئالیست است چیز است انرژیټیک است بس اونو خو مطلب ایدئالیست خو تر گفتن که وزو اکسپریانس نداره اونا نیتورکینگ نداره وسایل نداره چیزا نداره بس اونا نه تمام چیز کست پروواید نه بس اونا هلپ منه که اونا کست اول منی پارتی الیکشن از طرف پارتی نمایندگی بگیره از بعد کست او کست برای سیټاخ کست چیزا کنه تو کو چرا ما مثلا که پولیټیکل اکشن کمیټی گفتم که بسیار امپورتنت موضوع چیز یاد گرفتم دن کی چیکار نکی برای معاشره است لیدرشپ مهره اینی چیز که مو د برای روډ بلاکس مادنه مستند د منی ازره که مو د اینچ که پساوی که مو نو لیدرشپ آوردن میتونه چر لیدرشپ آوردن میتونه چر که مو نوجوانای خوره نوجوان دختر نوجوان بچای خور که مو سپورت نمونه یک بلوک بچای دخترو از مو است که ټیلنټډ است یک بلوک است که مطلب پتانسیل لیدرشپ داره اونا که پتانسیلی جذبه قومی هم داره جذبه مذهبی هم داره اونا که ما خدمت هم که در مردم خودمون انرژیټیک هم است چیزام داره لیکن مسئله اونا ترسته که اونا که وسایل نداره اونا پیسه نداره ټیلنټ نداره که خود خور پالیش کنه ایدیاز خور پالیش کنه قابل عمل کنه دمنی پالیسی چینج کنه دیگه همزو خاطر که تو او تیم که مو کمبودی چیزر کمبودی پولیټیکل اکشن کمیټی زرمونه دیگه مردم هم چینجز میخواه مردم یک بلوک چینجز دمنی معاشره میخواه لیکن اونا خبر نی که ما چطور چینج برم بس تو چیکار نی که هر دو طرف که کنیکت نشه پولیټیکل اکشن کمیټی چیز است اینال که ولیر که مو بریزمو کلیر کنی منی امریکا که چند اقسامی اینار پیک میگه خب مطلب پولیټیکل اکشن کمیټی هم زو خاطر گفتم یک شسته کمیټډ کنیکټډ است خب کنیکټډ کسته چی رنگ است کنیکټډ او رنگا پولیټیکل اکشن کمیټیز است که نه یا وابسته د بزنس های کارپوریشن است یا نه کسته د گو لیبر یونینز است یا فر مثال د گو ټایپ یونینز است متر تو شما مثلا کسته یونین خالی د امریکایی است یونین کسته د پاکستان است شما تندورا ولا روش کردین که مطلب یونین در نسخت که یک دفعه تندورا ولا روش کردین که یونین چی هڑتال کرد تام تندورار بن رکشا والا کسته خود خو یونین در ټیچرز کسته خود خو یونین در ډاکټرز کسته خود د چمنش که ینگ ډاکټر اسوسییشن کسته هڑتال کرد
دیگه تو کو اونجا که است هر شعبه که است خود خو انزیالا که است چیزا دارن، لیکن او یونینز کی مثلا از ممبرز خو پیسه جمع مونه دیگه، مثلا اونا که است از اونا چنده جمع مونه که مثلا مبرشیم چیزا مونه، لیکن او مسئله ترسته که او چندار کی جمع مونه، او چندار اونا که است انویست نمونه برای از که یک لیدر بدر کنی که او لیدر که است بوره دمونه حکومتی اداره که است حیثیت شونه دیسیژن میکر که است حیثیت شونه و برای زو اداره که است کار کنی. انزو خاطر او لیبر یونین که مونه اونا که است کنکتد پولیټیکل اکشن کمیټیز است. بزمنی امریکا که است 4600 دنه ایتر پولیټیکل اکشن کمیټی است. نال ما از دو مثالی الکساندریا کورتیس که است و الهان عمر شمار گفتم که مثلا چطور که است دودن خاتوی ناشناختره که است از کم آمدنی والا فامیلیار که است چطور مثلا پولیټیکل اکشن کمیټیا اونار پالیش کردن انیبل کردن که اونا بینگن کانگرس وومن که است جوشنه ممبر کانگرس که است جوشنه دیگه تو کن مثلا که است امزو خاطر امپورتنت که مثلا که است که ما میگی کانکتد پیک که است که مثلا لیبر یونین کوشش نکرد منی آدمای خودون خور که است سلیکت کنه اونجا که است بیرسنه و هلپ کنه و دومنیش که است نان کانکتد است. نان کانکتد او آدم است که مثلا نه تعلق شی قدگو یونین نی است قد کارپوریشن نی بلکه عام آدم است. فر مثال ما توی یگو دیگه آدم که است یگو $5 که است دونیشن میده، گو $10 میده، گو که است 100 میده، گو 1000 میده، یا گو $1 میده، گو که است چند سنتس میده. بس مختلف وقتا که است که میده مثلا اونجا فندا که است اینا پیسه که جمع شه اینا برای فند ریزینگ کمپین مونه که یار بس اونو پیسه که جمع شه بزو پیسار که است اینا برای اینزی چیزا که است خرج مونه دیگه. مثلا منی امریکا که است 4600 دنه کانکتد پولیټیکل اکشن کمیټیز است 1594 دنه است. دیگه باز یک دیگه است که اونا که است سوپر پیکس مگه سوپر پیکس مثلا اونا که است هم از کارپوریشن ها میگیره هم از عام آدم که است چیزام خو اینا دیگه رگولیشن هم داره که مثلا که است اینا دایرکتلی نمیتونه امیدوار پیسه بده، دایرکتلی نمیتونه قد امیدوار جایکیش نبریزو پولیټیکل اکشن بلکه اینا ایندیپندنتلی باید بچلای. مطلب لای الیکشن لا است دمنه امریکا که است که مثلا توم گار ما ای آدم اندورس منم مثلا که است بزمو بریزو که است کمپین بغیر از که تو دایرکت پیسه بدی تو که است او آدمی که کاندیدیت که برای الیکشن استادم شه مطابق قانون تو نمیتونی اور دایرکت پیسه بدی، تو نمیتونی که است قد از دایرکت کانکت کنی برایش الیکشن کمپین چلن، بلکه تو میگی نه ما اینی آدم رو اندورس کنم بس تو خود تو اینزی پیکس که است یا پولیټیکل اکشن کمیټي اینا ایندیپندنتلی بریزنا که است چکار نه بریزنا که است کار نه بریزنا ایڈورټایزمنت میچلانه بریزنا که است کمپین منا بریزو که است خب که است و غیره و غیره که است منا شما پروسس خبر هستن. خب برای ازرگو که است این که است چر امپورتنت است از خاطر از این امپورتنت است که مو هم ترکیزی پیشم گفتم که دخترو و بچه از مو که است چیزا دارن پتانسیل منیش هستن، صلاحیت منیش دارن، چیزا دارن، لیکن اونا که است وسایل ندارن. یا اگر فر مثال دم دی الیکشن مثالش بدین خال اگر گو کس کی پتانسیل داره صلاحیت داره اون گار ما که است بریلیزی الیکشن که ما استادشنم بزو خو اگر ناشناخته باشه چیزا باشه خبره که بای میده دیگه بزو خو یک گلوک پیسه که برای کمپین خرج نو برای چیزا که مونږ خو تام پیسې ضایع میشه دیگه. امزو خاطر که است یک گلوک نوجوانای که واقعی مطلب د ذهن چ ایډیا هستن، جذبه دارن، چیزا دارن و صلاحیت لیدرشپ هم که است داره اونا نمیتونه که است جور شنه نگو پتانسیل جور شنه نگو چیزاش نه و حتی که حصے امزو پارتیا که است جور شده د بنیاد گو پارتی منیز پارتی پیش بوره که است گو چیز که است جور شنه دیگه او ترم از خاطر زینه میتونه چرکونا بیکینگ نداره، چرکونا که است سپورت نداره. باز امزو خاطر که است یک اینی چیز است که باید که است معاشره ازمو یاد بگیره که یار فر مثال اگر شما میخواین واقعی اگر موگین یار یا آدم صحیح است و الټرناتیو شی نی است که شما آدمایی که در نظر شما صحیح است، نوجوان است، ټیلنټډ است، چیز است نه برایش که است پولیټیکل اکشن کمیټي جوړ کین، فند ریزینگ کین، پیسې جمع کین، شرکنوینس کین، ټرین کین، تربیت کین، تربیت میخوای لیدر خود به خود جوړم شرپالیش کین، تربیت کین برایش که است جور کن، فند شکن، فند ریزینگ شکنین دیگه. او خو یک آدمی که برای معاشره خدمت دو خلاص مینی که پورا خاندان خور که است تو پورا وسایل چه دوبدلجی کنه که او لیدر جور شنه نه خال دیگه کس باید چر سپورت کنه معاشره برایش سپورت کنه. چرا که ما یار
میخوایم تایم خوره وقت خوره چیزی خور بریم زی معاشره خرج کنیم بس ذمہ داری معاشره مست که شر سپورت کنه پس پشتی کسته استادش نه دیگه اینی چیزا کسته در نظر از ما کسته یک چند گبا بود که متعلق د الیکشن بود دیگه ویدیو کسته دور دراز میشه ما کسته چند گبای دیگه هم دارم لیکن اون کسته باشه انشالله کسته د آینده کسته متعلق دمزی چیزا اگر د زین شم کسته گو سوال ما یا گو سوال دیگه کسته که ما کسته اونا ټچ نکده باشم یا شما میخواین که ما درباره زو کسته گپ دیم ضرور کسته د از ما برسنین ما کسته انشالله کوشش کنم که اونا را د وقت مناسب چرکی ما وعده نمونم چرکی کم مصروفیت زیاد میشه مصروفیت زیاد شده د زی ټیم کسته لیکن باوجود از ما کوشش کنم که هر وقت فرصت ملاو شد انشالله کسته ما کسته درباره کسته اظهاری خیال کنم یا مثلا کسته اپینین خب بگم دوستا اگر گو سوال داشته ما خوشحال میشم که بیدم لیکن انشالله کسته د زود هر چقدر زود فرصت ملاو شد ما کوشش کنم جوابایش مور کسته برای کسته بیدم امیدم که تایم شم ضایع نشده باشه گو چیز شما کسته زی یاد گرفته باشین یک جهان تشکر